آقا سلام، با سلطان پرنده آقا احسان اومدی. مخلصم، سلطان رت ایران. انتخاب شما کدومه، پرنده یا سگ؟ من میگم پرنده. همین تو چی؟ من عاشق جفتش شدم از وقتی این دوتا زیبا رو دیدم. من پرنده زیاد دیده بودم ولی خاص رو بیش آقا احسان دیدم. درست دارید. شما حیوانای خاص رو ببینید، نگاه کنید، بچه‌ها کیفیت رو ببینید، فقط لذت ببرید. قلب ببرید رفیقا. پیج آقا احسان رو میذارم این پایین، حمایتش کنید. کامنت یادتون نره، کامنت کنید ببینید کدوم شما میپسندید. همه سگ بازن تو پیج ما. تو پیج ما هم همه توتی بازن. علی منتظرتونیم.